فلسفه ساختن این که لازمه اینجا برای اینکه وقتی شما اینا به اصطلاح تخت صندلی راحتی ساختید اینجا، اولا این از زمین مبراست. اینا آره دست آسه، اینا که باشه به اصطلاح نخود و این چیزا بلغور میکردن که اینجا در چوبی هم 450 سال قدمت داره. چه عجب آمدی صفا کردی، وین عجبتر که یاد ما کردی، بی وفایی مگر چه عیبی داشت که پشیمان شدی وفا کردی. این خرماست که من چای با خرما میخورم. اینم نه هم خرما خورد. این ترازو مال 180 سال پیشه. همسر من آمد این گل‌های مصنوعی تو کفه های قرار داد. گفتم به قدردانی از این همکارید من یه شعری بی‌سازم گویای همین مسئله، این وسیله توضیح دیگه. نوشتم خواستم هم وزن یارم گل به محفل آورم، کل گل‌های جهان آوردم و میزان نشد، بازم کم آمد. گفت ای نور دل و روح و روان، یک سؤالی ز تو دارد پدرت، ای به قربان بر و گوش و سرت. پسرک گفت بفرما پدرم، سرورم هستی من تاج سرم. گفتم ای جان برادر گوش کن تا کیستم، گوش کن من یه پرندم آرزو دارم تو باغم باشی. اون بالا با صفاست داره؟ زنده باشی قربون شما. باز کنم میکده را، ترک کنین عربده را، ساقی تشنه زده را از خم خمار بده. درود بر تو سعید جان. درود بر شما فؤاد عزیزم. کجا هستیم؟ در منزل بنده در انجدان هستیم، روی تراس داریم میریم یه سری بزنیم به یکی از انسان‌های بسیار فرهیخته انجدان، از شاعران خیلی خوب به نام آقای محب علی محبی. بریم اونجا که واقعا یه محیط خیلی خوب و بسیار انسان شریف باشون صحبت کنیم. اینم که پسرمه، آقا سامی، پسر بزرگم، در خدمتون هستیم. آقام که امروز این طرفه سرسرجه پیش آقای محب علی. عرضم به حضور شما آقای محب علی از خانواده محبی که خانواده بسیار بزرگی در انجدان هستن، بسیار انسان فرهیخته‌ای هستن، از شاعران خیلی خوب هستن. ایشون کتاب شعری دارن که خیلی شعرهای خیلی خوبی گفتن که شعرهای خودشون هست و خوشبختانه یکی از دوستان پدر منم که تمام زندگیشون رو به شعر گفتن هستن، خیلی دوستای خوبی بودن با هم. این دیوار سنگی که چندین صد سال پیش ساخته شده توسط اجداد ما، یعنی همین دیوارم چند سال قدمت داره؟ بله حتما شاید بیشتر از چندین صد سال قدمت داره. اینجا به خاطر شیب مجبور شدن که هی پله درست بکنن که بتونن زمینای صاف داشته باشن که روش کشاورزی بکنن، به همین خاطر این دیوار رو ساختن. اینجا در ورودی خونه آقای محب علی محبی. جالبه. آقای محبی قدم به چشم. سلامت. من زنگ زدم خدمتتون، تلفنتون در دسترس نبود. درود بر شما. بفرمایید. خواهش می‌کنم بفرمایید. کردی که ما زنگ زدم تلفنتون در دسترس نبود، بعد ایشون هم چون این ساز قربان ساز. بله بفرمایید. از این سو. مشغول بودید جناب. از این سو نه ایشون مشغوله، منم داشتم تدارک می‌دیدم به چه کارا انجام بدم. بفرمایید. شکر خدای را عز و جل. بفرمایید. بفرمایید. و البته اون موقع که شما در کانادا بودید آمدیم اینجا، آقای عرضم به حضور شما که محبی بودن، بفرمایید. آمدیم اینجا رو یه فیلمی گرفتن، فکر کنم خودتون هم دیدید. اون اونجا بله. بفرمایید. بفرمایید. خواهش می‌کنم.
چه عجب آمدی صفا کردی، وین عجبتر که یاد ما کردی. بی وفایی مگر چه عیبی داشت، که پشیمان شدی وفا کردی. ممنونم که آمدی صفا کردی و خوشحالمون کردی. این یک. دوم عرض کردم که یک سروده‌ای دارم که شاید حدود 20 روز پیش ساختمش، دیدم پیامی داره. پیامش منو گرفت. گفتم خب میتونم اینو رو کلیپ تقریبا به صورت جهانی ارائه بدم. امیدوارم مورد استفاده قرار بگیره. یا اگر نیاز به راهنمایی سراینده شعر باشه آدرس منو بگیرن، برام بگن محبی اینجا رو اشتباه گفتی، خیلی خوشحال میشم. استقبال میکنم از اینکه به من خردگیری بشه و چرا خورده ها رو رفت میکنم. بسیار عالی. شنیدم موشی از سوراخه خیش، سری بیرون کشید و گربه را دید. درون لانه‌اش برگشت و بنشست، که راه چاره‌ای جوید به تمهید. از آن سو گربه هم وضعیت موش، برایش بود روشن مثل خورشید. به ناگه یک صدای سگ در آمد، که موش در درون لانه بشنید. به خود گفتا چه خوشبختم من امروز، سگ آمد گربه هم در رفت و ترسید. فراری شد الهی بر نگردد، که بچه هایم از او می هراسید. به پا شد بادی اندر قبقب انداخت، برون از در شد و قدری خرامید، که میگن اشتباها خرامید نیست، خرامید با خرمی و سرسبزی آهسته قدم زدن و طرفین را نگریستن. خرامید. به ناگه چنگ های تیز گربه، به دور گردنش از بیخ چسبید. بیان آخر موش گرفتار، به گربه بود با زاری و تمجید. جناب گربه خوب گرسنه، بدون شک مرا خواهید بلعید. ز درگاه شما دارم سؤالی، عنایت کرده و پاسخ بگویید. صدای سگ که آمد از کجا بود، که با آن قدرت اندر کوچه پیچید. بگفتا آن صداها از خودم بود، صدا را کرده ام 100 بار تقلید. اگر گربه زبان سگ نداند، سبیل گربه را باید تراشید. محبی زان جهت این داستان را، به نظم آورد قبل از آنکه خوابید. چون ساعت 11 شب بود، می‌خواستم بخوام، دیدم آرام نمیگیرم تا تمامش نکنم. بسیار عالی. بسیار عالی. خواهش کنم. محبی زان جهت این داستان را به نظم آورد قبل از آنکه خوابید، که گوید گربه از بحر معیشت، زبان سگ به حلقش کرد تولید. ولی که ما زبان دومی را، چه انگلیسی چه عربی چه زبان دیگه، ولی که ما زبان دومی را ز نادانی نمیخواهیم فهمید. این تقدیم به دوستان. شروع کردی یاد شعر گربه و جوجه پروین اعتصامی افتادم. خوراک ما، نوشیدنی ما چای سبز و آویشنه. بعضی وقتا نعنام در میکنیم. چای سیاه مطلقا زرکانی. و ایرانی باشه چی؟ چای همین چای ایرانی خارجی من نمیخورم. وقتی که من رفتم میدونم که اون ماده سیاه رنگی به اصطلاح رنگ دادن چای ها رو از آلمان موادی میارن میزنن یا بو دادن چای را اون کار انجام میدن و خیلی خطرناکه. فقط تمام به چای سبز وطنی خودمون آوردم. اونجا هم که میرم چای سبزمو میبرم از اینجا و آویشن کوهی خودم انجام میارم اونجا میخورم. بیادی بچه خواهش شما بریزم؟ نه برای خودتون بریزید اینجا. بالا الان میام خدمتتون. ببین این خرماست که من چای با خرما میخورم. اینم نه هم خورما خوب. نه اونم بریز. یه رنگ نباید بریزم که تلخ میشه. حالا که ما را جناب آقای موسوی، اولا تشکر از شما که اون ژنت خیلی پاکه، که دوست داری دیدنی ها را، دانستنی ها را از این طریق به گوش و چشم مستمعین و بینندگان برسونی. واقعا به عنوان یک ایرانی همکیش
و هموطن از شما تشکر میکنم. تنزپرداز هم هستون گفتیم، در مورد تنزپرداز هم هستیم. بله. جالبه. بفرمایید حالا. یه چیز عرض کردم یادم باشه بتونم عرض کنم، به خاطر همون رعایت ادب فرزند نسبت به پدر و والدین و والده احسان خب حساب کردم خب وظیفه دارم منی که خداوند عنایت کرده طبع من داده و مردم میگن میارزه به این که گوش کنیم، نه اینکه من خودم مدعی باشم که گوش کردنی هست. اینه که گفتم خب حالا یه چیزی بگم، چیزی زمینه به دستم آمد، چیزی گفتم اینه من یه مقدار اگه زینت بهش بدم در واژه و به اصطلاح واژه جمله پردازیش میتونم شعر خوبی در بیارم. و نشستم 2 روز، البته این طول کشید، دیدم خب با مسئولیت خطیریه که بخوای یه چیزی به عنوان گفتگوی پدر و فرزند ارائه بدی، شاید هم به انتشار برسه، اون ناقص باشه درست نیست. گفتم که زدر آمد پدری با لبخند تا ملاقات کند با فرزند. پسرک خواست که خیزد از جا بهر تکریم مقام بابا. به پسر رخصت برخاست نداد، 2 کف دست به دوشش بنهاد. بوسه بر روی پسر زد از جان، گفت ای نور دل و روح و روان. یک سؤالی ز تو دارد پدرت، ای به قربان بر و گوش و سرت. پسرک گفت بفرما پدرم، سرورم، هستی من، تاج سرم. گفت در بین تمام مردان مقتدر کیست در این دور زمان؟ چه کسی شأن و مقامش بالاست؟ بهترین مرد جهان کیست کجاست؟ پسرک چشم فرو بسته خموش، همچنان دست پدر داشت به دوش. بعد یک لحظه پسر گفت منم، طعنه بر رستم و سهراب زنم. قدرتم فوق همه قدرت هاست، شوکت و شأن من اکنون بالاست. گفت شوخی نکنه گل پسرم، پاسخی خوب بگو منتظرم. گفت شوخیست خطا با پدران، جد است که راندم به زبان. انتظار پدر این بود پسر خودنمایی نکند پیش پدر. چون این دید پدر شد مایوس، از سر یأس بگفتا افسوس. دست از شانه فرزند کشید، نگران بود و سر تخت لمید. پیش خود گفت که یک بار دیگر، بهتر آن است بپرسم ز پسر. چو پدر کرد سؤالش تکرار، پسرک گفت به پاسخ این بار. بهترین مرد جهانید شما، که ندارید به دنیا همتا. گر بگردند در ابناء بشر، هیچ کس مثل شما نیست پدر. گفت ای نور دل این بار چرا میدهی پاسخ دیگر تو مرا؟ تا کنون از منم و قدرت خیش، چند باری سخن آوردی پیش. گفت آن وقت که گفتم که منم، چیز بی ربط نبود در سخنم. آن زمان دست تو هم بود بدوش، زان جهت بود به سر جوش و خروش. گرمی دست تو بیتابم کرد، برتر از رستم و سهرابم کرد. حال دستان تو بر دوشم نیست. شما اونجا خوابیدید من اینجا نشستم، حال دستان تو بر دوشم نیست. هر چه گویم که منم من واهیست، بی تو من هیچمم پدر جون. بی تو من هیچمم، از هیچ مگوی. آب از چشمه رود در هر جوی. قلم نظم محبی چو کشید، شعله عشق ز کاغذ جوشید. این تقدیم بدید شما من برای شما میزنم. عجب قوی بود، عجب داستان قوی. خواهش می‌کنم. خیلی زیبا بود. سلامت باشید، عاقبت شما بخیر. ببینید عزیز من، شعر است هرچی ارزشی تو شعره، پیام گفتار زیباست، قالب بندی کردن در نظم که باقی بمونه. خشت ناموزون را، خاک ناموزون را وقتی ما با آب درآمیختیم و قالب کردیم، قالب شد خشت و به کوره سپردیم شد آجر، هزاران سال خودنمایی کنه رو فلان بنا. چرا؟ چون فرم پیدا کرد. هر عبارت زیبایی وقتی به شعر به نظم در آمد ماندنی خواهد شد. شعر است از آن جهت که شود ناشی از شعور، شین این ره. شعر است از آن جهت که شود ناشی از شعور. نظم است از آن جهت که منظم کند سخن. پس اینه که زیبایی. حالا خوشم آمد که شما هم سررشته‌ای در این قضیه دارید. من با اینکه حالا اینایی که خیلی تخصصی این کار رو دنبال میکنن، انواع سبک‌ها و اینا رو حالا
با اون مطالعه کردم، ولی من تو بحث شعر و اصلا کلا هنر میگم یک سبک هست، اونم سبک دله، یعنی اون چیزی که از دل بیاد خودش سبکار همه رو تمام میسازه شد. و در واقع تازه برو بله بدنه بدنام اندر این دل دلی است در دل که محبت در او کند منزل. ولی اون منزل دومی خوش به حال اونا که رفتن به اونجا رسیدن، ما که حالا خط اولیم. نه خیلی خوب. جان برای من جالب بود این باغ و این خونه و این کشاورزی و این اکسسواری که اینجا من دیدم خیلی زیبا بود. بعد فرصت کردیم یه دوری بزنیم تو باغ. خواهش می‌کنم بفرمایید، من در خدمتتون هستم. الان اینجا اگه کاری نداری بریم یه دوری بزنیم. بفرمایید، من در خدمتتون هستم. بسیار عالی. و اما فلسفه ساختن این که لازمه اینجا، برای اینکه وقتی شما اینا به اصطلاح تخت صندلی راحتی ساختید اینجا، اولا این از زمین مبراست و به جای اتکا نداره جز آویزان شدن به این پنل و این. و ما وقتی که خسته میشیم به این صورت می نشینیم روی صفحه این و پاها رو میاریم بالا و حالا یا مطالعه یا هر چی خدا قسمت کنه بسته. اینجا اگه شعر بخوای بگی شعرهای آنچنانی بعد این ساخته خودتونه درسته؟ بله، اینا فقط جوشکاریشو برای چشم اینا یاری نمیکنه. اینا جوشکاریشو گفتم، یعنی من طرحش اونجا اونور آب دیدم، همونجا اندازه گرفتم، یه بیتی آوردم، دوربین همراهم نبود، بیتی گرفتم، ابعاد این طرفینشو به دست آوردم، عرضشو به دست آوردم، آمدم اینجا و این لوله هم لای درخت‌ها، دوگل درخت‌ها خم شده، انحناء پیدا به این صورت در اومده. همه چیزش طبیعیه. و اون فنر خیلی اولا بعد دیگه حالا به این برای آرامشش و برای اجاره. بسیار عالی. بسیار عالی. بسیار زیبا. خواهش. این من فکر کنم خیلی بفرمایید من خدمتتون هستم. عاقبت شما بخیر. خواهش می‌کنم زنده من لذت ببرم عزیزان. من کسی بیا احوال ما بپرسه، هر مریضی وقتی ببینه که یه نفر آمد عیادتش چیکار میکنه؟ یه عمر دوباره یه براش. و من این سنگ را من در بیابون رفته بودیم صحرا میگشتیم و اینا و جوانی و اینا، این سنگ را من پیدا کردم، بعدا آمدم دیدم تو این وسایل ارتباط جمعی و این تلویزیون BBC بود کجا بود، دیدم که این فسیل های دایناسورها را مثلا این لگنش اینا رو داشت نشون میداد. من اون وقت گفتم اون سنگی که من 7-8 سال پیش از این پشت کوه دیدم مثل اینکه یه همچین چیزی بود. دیگه سوار ماشینم شدم رفتم اینو با جیپ آوردمش اینجا قرار دادم و این شهرم ساختم اینجا گذاشتم. همین سنگی که در این مکان است به دایناسور فسیل استخوان است، احتمالاً اینجوری. این به این صورت. اینم این میزی هم که اینجا درست کردم، این سنگ آسیاب‌های انجدان ما میدونید که 3700 سال قدمت داره، روشن و مشخص. 3700 سال. به خاطر اینکه در 70 سال پیش یه آقایی بود به نام عبدالرحمن سیف آزاد، مدیر مجله ایران باستان بود و در چیزم انگلستانم در هندوستانم از طرف انگلیسی ها بفرمایید. ایشون مأموریتی داشت که از این تحقیقات میکرد و یه مقدارم از این مقبره های مربوط به سلسله حسن صباح که اینجا بقای دارن و اینها بررسی میکرد. آمد اینجا برای تحقیق، مهمان پدرم بود، با قطار آمده بود عراق و با کالسکی آمدن انجدان و بعدن ایشون وقتی شب نشسته بود به پدرم گفت آقای حاج محبی شما اینجا چیزهای قدیمی چیزی پیدا نکردی زیر خاک؟ گفت اتفاقا یک سری ساختمان مخروبه بود و مربوط به گبرها که منظور اشاره به زردشتیانه در اینجا بوده و من دیدم اینا میشه زمین مزروعی باشه و چون خرابه هم بود و کسی هم نمی اومد. یک دو بارم گفتیم به اولیا امور اون زمان 70 سال پیش بیاید بابا اینجا ممکنه یک چیزی باشه که به قدمتی چیزی ازش استنتاج بشه و به درد تاریخ بخوره، عظمت ایران را برسونه. هیچ کس گوش نداد. بعدا تصدیحش کردیم و به صورت زمین کشاورزی در آوردیم. اما قطعاتی از اون خرابه پیدا شد، سفالایی پیدا شد که اینا رو جمع کرده بود پدر من
توی یه خورجینی و توی پستو گذاشته بودیم باشه. چندین سالم بود اونجا بود. اون وقتی اون آقا آمد و این پیشنهاد کرد، گفت پدرم گفت پسر برو اون دسته اون چیزی که اونجا هست نزدیک اون نوندان گلی، برو اون ورد بیار ایشون ببینه. وقتی آوردم و ایشون باز کردیم جلوش گذاشتیم، اینجا که بخاری چوبی فرنگی اینجا بود که چوب می‌ذاشتن توش گرم می‌کردیم و زمستان بود، مجمع چوبا خالی شده بود، ایشون یکی یکی اینا در آورد نگاه می‌کرد و می‌ذاشت توی مجموعه و من می‌دیدم که با دیدن اینا یه شگفتی و یه حالت تعجبی در ایشون اصلا مشاهده می‌شد. موقع رفتن 2 روز بعدش اینجا تحقیقات کرد و راجع به شاه خلیل الله و مستنصر بالله و مستعصم و این بناهایی که در اینجا هست تحقیقاتی کرد. اینا موقع رفتن ایشون اینقدر که حواسش به این بود که شبم پیشنهاد کرد، گفت که آقای حاجی این سفالا رو من میتونم ببرم. پدرم گفتن که تو اینا رو ببری چه نفعی برای انجدان داره. گفت که اولا قدمت اینا معلوم میشه و در ثانی شاید این آقایانی که در انگلستان هستن مربوط به خانه محلاتی هستن، اونها بیان و یه مقدار علاقمند بشن و بیان اینجا یه عمران آبادی بکنن. گفت اگه این چنینه ببر، ولی به شرطی که قول به من بدی که من آگاه بشم ببینم نتیجه این بررسی‌های تاریخی چی شد. و ایشون هم برده بود اونجا در انگلستان و اون موزه بریتیش موزیوم اونجا. بعد از 6 ماه که پدرم رفتن تهران و به همین ملاحظه رفتن سراغ ایشون هم تعیین کرده بود به اون منشیش، اینا گفتن که من فردا بعد از منتظر آقای حاج محبی هستم. و پدرم که رفته بود اونجا گفته بود آقا جون این اولا من نامه هم دارم تو کیفم که براتونم میفرستم که ما دستمون به نامه نرسید هرگز، که 3700 سال پیش تو اون ظروف سفالین غذا میخوردن مال هر جا بوده. و این پدرم خیلی خوشحال شد و حال میگفت ظروف سفالی که اینجا پیدا شد 60 سال پیش، گفته 3700 سال پیش توی اینا غذا میخوردن اونایی که اینجا سکنا داشتن. و این قدمت اینجا که روشن هست. به علاوه وقتی که یک چشمه خودجوشی ما میبینیم، نه این دست بشر در پیدایش و ظهور این آب که آب چشمه است که دخالتی نداشته. و شاید دوره دوم سوم زمین شناسی که بافت کوهها و دره‌ها فرم گرفته، اون زمان این چشمه اینجا که بوده و همین جریان داشته. نه شما رو ندارم. دختر زیبایی. نه کاریش نداشته باشه، هر پیش خودش. Hi, say. Hi, سلام. Let's go. Let's go.
اینم سنگ آسیاب بود که من آمدم از این ته آسیابایی که مخروبه شد اینا گفتن اینجا بوده، ما کارگر گذاشتم پیداش کردن و آوردم اینجا به استفاده از این میز کردم. و این اجازه بده یه قدردانی هم از صاحب تبریزی بکنم چون تشبیهاتش بی‌نظیره. یه جا گفته که ما بین آسمان و زمین جای عیش نیست. ای بشر بی خودی نگه، جای خوشی وجود نداره اصلا. ما بین آسمان و زمین جای عیش نیست. حالا تشبیه، یک دانه چون جهد زمیان دو آسیا. یه دانه گندم چجوری جون سالم بین دو آسیا جون سالم میبره؟ این سنگ زیرین زمین و سنگ رویین آسمان و بین این دو سنگ آدم چجوری میتونه سالم؟ از اینه که ما بین آسمان و زمین جای عیش نیست، یک دانه چون جهت زمیان دو آسیا. روح شاد صاحب تبریزی. خواهش. این هم که کوچیکشه دیگه. اینا دست آسه، اینا که باشه به اصطلاح نخود و این چیزا بلغور میکردن که اینجاها هست. اینا زمان از قدیم اینجا. و حالا من هر چی هم پیدا میکنم یه مثلا 3 شاخه چوبی هست اینا فوری میام به این صورت از اینا پایه درست میکنم که عمرانه است دیگه. اینا نه چسبش در میاره نه میخش در میاره، طبیعت جفت و بندش. اون سنگ آسیاب هم مال 700. اون سنگ در باغ که اینجا هست که من این کله چیز را لاک‌پشت را ساختم اینجا با سنگ تراشیدم زدم تو سوراخ جای کلونش. به شما که شاید این سنگ 700 ساله بود. حالا وقتی من این چیز دیوار بازسازی کردم گذاشته بشم اینجا دوباره جای خودش بمونه. اینم 700 ساله. این در چوبی هم 450 سال قدمت داره. اینم در آسیاب بوده، آسیاب‌های آبی که اینجا 7 آسیاب پشت سر هم به خاطر شیب آب که از چشمه میاد افکن ازش چای تنوره درست میکردن و آسیاب آبی آسیا درست میکردن که در حدود تا 100 سال پیش هم از فراهان 80-70 قریه که این در مسیر جاده عراق به تهران است، تمام اونا می آمدن همیشه با خروبار می آمدن اینجا گندماشون رو میاردن آرد میکردن و یه کارمزدی هم میدادن و خودش ممر معیشتی برای دارندگانشون. اینا چی بیاد؟ شادی دل و چشم میاره. بعد اینا به حضرت پروردگار عنایت کرده در اختیار گذاشتن و حالا که خود تعریف کردیم مثل آب شل شد بستن به جوی دیگر. اینم از اینم از هر کجا نگاه میکنی یک نشانی از اینم خواهش کنم. اینم شما ببین از اون طرف که تشریف بیاد از اون مسیر این گنجه‌ای که شما اینجا میبینید این دیلابه بهش میگن. حدود 200 سال قبل ما اینجا بنایی کردیم اینا رو برداشتیم گذاشتیم کنار. درست فرمودید که اینجا من نوشتم که شعرش ساختم گذاشتم در آن روزی که این دیلابه گنجه کمد در آن روزی که این دیلابه مد بود نشانی کیز یخچال و کمد بود. بله اگرچه پیر شد 200 ساله است. اگرچه پیر شد این میخواشم چوبیه لطفا آهنی جفت این جز این چفت هیچ چیزی نداره. اگرچه پیر شد اما نشد خار، پیامی از هنر دارد به گفتار. به خاطر اینکه هنر به کار رفته پیر شدنی نیست. بله اینم تقدیم به شما دوستان. خواهش می‌کنم. بعد معمولا توش لباس این چیزا گذاشتن یا نه؟ چیا؟ تو دیلابه؟ توی نه چیزای خوراکی از به خاطر ایمن باشه از حمله موش و گربه و این چیزا، کره و پنیر و شیر و ماست و این چیزا رو در داخل اینا میذاشتن که این کنده‌کاری. ببین الان بخوای یه نجار بیار روی اینا این نقشه در بیاره یه ما باید کار کنه اینجا. آره این ابزارات کشاورزی هم جالبه. آره اینا چونه خرمنکوبه که اینا در اون به اصطلاح چیزشه چوب حمالش که به طرفه دو تا الاغ یا 2 تا گاو میبستن روی سفالای گندم میکشیدن. یه زین هم داره که روش کشاورز مینشست که سنگین‌تر بشه سفالا را از گندم جدا کنه و به صورت کاه در بیاره. آقای محبی یه خود از خودتون صحبت بفرمایید. حالا من خودی انقدر کوچکم که به نظر نمیام. این گیلاس را گذاشتیم که وقتی شما آمدید یعنی هر مهمانی که آمد حتی القوه
باید به دست خودش بشیده و بخوره. به به بسیار زیبا. آره من نمیگم شما زکات خوری، نه، زکات مال سعدی گفت زکات مال به در کن که فضله رز را که شاخه مو را چو باغبان ببرد بیشتر دهد انگور. من به طمع اینکه سال دیگه میخوام میدونم بار زیادتری خواهد گرفت میگم، ولی همچین نظربازم نیستم. بفرمایید دست شما در نه، نکنه. نه. ممنون، متشکرم. انشالله که همیشه همه بینندگان این صحنه ها از طریق حضرت علی و دستگاه شما سالم باشن و جاشون خالیه، بیان قدم به چشم ما بذارن. بفرمایید آقای بفرمایید. من یه تصویری هم از این عالی چی؟ عالی بودی چقدر درخت گیلاس پربار و شور دقیقا مثل جناب آقای محمدی پربار و اختیار دارید. در سبیل تشویق میپذیرم که بگه مثل محبی، ولی نه، من معتقدم که تشویق عامل خیلی موثری تو ترقی انسانه. بعضیا خیال میکنن که این تشویق مخصوص بچه‌ها، باریکلا این بچه خوب درس خوندی، کفشا جفت کردی، خوب به موقع آمدی، بیرون نموندی، شب تو کوچه میدونی با کی بری بیای سالم بمونی، تشویق میکنن. در این نه، حتی من 80 اندی ساله هم اگر که با بچه‌م که میرم دارم راه میرم میگه بابا چقدر شما خوبه با این سنتون خوب راه میری، همون لحظه رفتارم اثر میذاره، زیباتر میره، خدنگتر راه میرم، مستقیمتر. اثر در هر سنی این تشویق عامل موثری. اینم که ما وقتی که رفتیم در کانادا و من و وسیله دخترم رفتیم آبشار نیاگارا، اونجا دخترم میگه پدر اینجا بمون برای همیشه و من هم اینجا آبشار نیاگارا داره. گفتم من همین آبشار میبرم انجدان خودمون، چرا من بیام اینجا؟ گفت چجوری؟ گفتم تو همون حیاتم یه مقدار آبی که به صورت با سرعت سرازیر میاد پایین، یه مقدار میام یه حد تفاضلش به این صورت که اون یه مترونی میبرم بالا، از این پایینم اینا میارم پایین، این وسطش حد تفاضلی را یه آبشاری میگیرم، این شرم ساختم بالا گذاشتم بالاش. نیاگارا که آبشاری است مشهور، بود از انجدان ما بسی دور، نیاگارای ما اینجاست ای دوست، کنارش آرمیدن با تو نیکوست. ای بشر، خداوند به تو تلطیف ذهنی داده است که اگر به دیده لطف بر هر چیز بنگری آن را زیبا و دلنشین خواهی یافت، حتی مرگ را. من گفتم عجب شعر خوبیه. این شیرهایی که من اینجا گذاشتم آمدم اینو منظور کردم، این عبارت با الهام از گفته اون بزرگوار این شعر را ساختم برای این شیرام. گر نظر از لطف بر دشمن کنی، شیر را قلاده بر گردن کنی. برای شیر باشه قلاده محبت تو، اون آرام بکنی. چرا خوشونه؟ بله بسیار عالی. عاقبت شما بخیر. عاقبت شما بخیر. سلامت. من حساب کردم که من که دوست دارم شاعر بشم و حالا خیلی فاصله دارم با شاعرای معروف و اینا، گفتم خب من حالا فعلا حیات دارم، زنده ام و حالا که حیات دارم چی میتونم نثار اونا بکنم برای خاطر قدردانی و پایداری اسمشون. گفتم یه شعری که میسازم یاد اونم میکنم. مثلا این خرمالو و مرحوم پدرم 80 سال پیش اینا 70 سال پیش اینا کاشته اینجا، بارم خوب میده. گفتم خب اینا خوب بدم محتشم، اونم شعرها زیبا داره. قبل از اینکه چیزی اون نیکو پسره یا نیکو کدوم؟ آخرش نیکو پسر الان به تو نه، نیکو سیره. سیه. ببین آره نوشتم که این که خرمالوی پرباری است از عهد پدر، نام دارد محتشم. اینو تقدیم به محتشم کاشیگر. نام دارد محتشم آن شاعر نیکو سیر محبی. این نیکو پسر نه در نیکو سیر نه، من گفتم شاید این نقطهش اینطوری نه خیر، نیکو سیر باطنش زیباست.
بفرمایید. حالا من اگه میدونستم که تشریف میارید یه مقداری خب ردیف کردم. اول لباسی در خود میپوشیدم که نه خواهش اختیار دارید. اختیار دارید. سلامت. سلامت باشه. اینم که وقتی این تابا ساختم اینجا گفتم یه شعری هم برای این بسازم تابه بذارم اینجا. اون که بله اینه که اینجا ساختم گفتم شعرش هم بسازم. این شعری وقتی ما سواریم تا بشیم پامان از زمین میبره دیگه. حالا روزی که با جمال شما آشنا شدم مجنون صفت به خال لبت مبتلا شدم. هرگه به روی تاب نشستم به یاد تو دست از جهان کشیده و پا در هوا شده. من پا در هوا شده دیگه چیکار کنیم؟ یعنی همشون تصویرن، همشون خواهش می‌کنم. زیبا خواهش می‌کنم. بله خواهش می‌کنم. حالا اینم یک گهواره ساخته بودم که گهواره اونجا که با زنجیر آویختن به این ور اونور، حالا اونجا بندری میکنن جمعش کردن. اینم شعر برای اون ساختم. گهواره‌ام در کودکی، حالا خودم میشیدم تو گهواره بزرگ با زنجیر و اینا درست کردم. گهواره‌ام در کودکی جنبانده دست مادرم. گهواره را دارم ولی گهواره جنبانم چشم شد. روح شاد باشه مادر. یه جایی هم گفتم به جز مادر نشد پیدا زنی در عرصه دنیا که عمر و عشق خود را مفت در پای کسی رزد. این فقط مادره. ساقی فرخ رخ من جام چو گلنار بده، بهر من ار می ندهی بهر دل یار بده. ساقی دلدار تویی چاره بیمار تویی، شربت شادی و شفا زود به بیمار بده. باز کنم میکده را ترک کن این عربده را، ساقی تشنه زده را از خم خمار بده. بله اینا بله این لا فتح الا الله فیلسوفا 1303 قمریه. این با بله حدود 180 سال قبل این کاشی اونجا. بله اون کاشی من اونجا تو قابه قرارش دادم که از بین نره. 1303 بله در صورت اونجا هم که اون اولیه گرفتید که چون کاهنتری درخت مادر اینجا اونه، اون درخت اولیه. ولی نام فردوسیه چون شاعر متقدم خب یکی از بزرگانشه به اصطلاح خرد و اندیشه و شعر جناب فردوسیه توسی. بله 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 مال 180 200 سال پیش این گردو و اینجا من اینو تقدیم فردوسی کردم. ولی نام فردوسی خوش سخن نهادیم بر این درخت کهن، چون کهنه به هم دیگه بخوره. اون درخت دوم که اون وسط هست ملاحظه بفرمایید. از اینجا که رفتیم و شما مشغول شدی، از اونجا به بعد که پیشنهاد کردید که میخوام بگیرم، درخت دوم اینه که نوشتم درخت دوم نام حافظ گرفت که اندر غزل کرد کاری شگفت. این درخت دوم اینجا که اینا اینجا سوار کردیم تقدیم به حافظ. بله اینجا هم یه روز آمدم یک جایی، یک بنده خدایی گفت که انگوری دارم سنگی میخوام بفروشم از پدرانم، خب تو صندوقچه داریم. منم ازش خریدم تهران توی بازار زغال فروشا میگن چی اون بالا. آره من گفتم نگاه کردم دیدم ها پیش میگردم، چون معتقدم که هر دانه سنگی چقدر این زحمت کشیده شده که یه طرفشو سوراخ کنیم آهن بکنی توش پیش بدی بیاویزی به این صورت در بیا. اون وقت گفتم وقتی اینا آویزون کردم گفتم حالا شعرشو بسازم. چی نوشتم اینجا؟ نوشتم که
صنعت آمد از طبیعت برد رنگ. تا کجا؟ تا بدان جایی که شد انگور سنگ. آره این توتی که میبینید شما اینجا، این فلزیه، 8 کیلو وزنشه. حتی تو چمدانم که از چیز میامدم از تمپای فلوریدا میامدم خونه دخترم، تو چمدانم جاش نشد، از اینجا دوم خم کردم که تو چمدانم بره. وقتی اینا خیلی بنده خدا میخواست بره از اونجا جلوطن کنه، گذاشته بود روی چمنا، جلوش هم نوشته بود فورسل برای فروش. ما رفتیم گفتیم ها ماشو فلان، گفت 100 تا، ما گفتیم 30 تا، گفت اوکی. ما $30 اینا خرید. وقتی آوردم دخترم، پدر جون شما که محدودیت بار دارید فقط این چند کیلو چمدون تا پر میکنید. گفتم عشق داره این باید بره انجدان تو ایران. انجدان من بیاویزم یه شعر پیامدارم براش بسازم و آمدم اون کارو کردم. این توتی فلزی آزاد و شادمان است، اینجا نشسته راحت فارغ ز بیم جان است. گفتم بگوی حرفی، لب را گزید و گفتا هر توتی سخنگوی زندانی از زبان است. توتی تا وقتی سخن نگه کلاغه، منتظر کلاغه سیاه این سبز، وقتی سخن گفت ارزشی میشه و بگیریدش. اینم از اینم که دادیمش به سعدی. اینم گردو پرباریه که از محمد ساختمانه به گلوگاهش بس کردیم. شاخه ها بالا الحمدلله خوبم بار میده. بله ولی سزد نام سعدی والا گوهر، نه هم بر همین گردوی بارور. اینم تقدیم به سعدی. در هر حال حالا یه مقدار حالا کمتر اینجا بودم، اینا مهار از دستم در رفته. یه بایستی بیشتر بکوشم که اینا حفظ بشه. بالاخره میراثی که امیدوارم وارث خوبی داشته باشم، یکی از سعادت‌های بشر اینه که وارث خوب داشته باشه. خواهش می‌کنم سلامت باشه. این ساعت اون ساعت گذاشتم داخل لانجین که قدیم ها تو این لانجین ها ماست مایه میکردن، آره کره میذاشتن پنیر. خواهش می‌کنم بفرمایید شما. خدا عاقبتتون رو بخیر کنه. نه شاید هم یه حالا نه ببین، حالا به شما عرض کنم یه زیبایی که این داره این طبیعت کاره. یعنی من هماهنگی فیلمایی که هماهنگی نمیشه یه دفعه ببینی اون چنان میشه که همه استقبال کنه. اون که هماهنگ بیننده میگه که اینا درست کردن به ما ببینید قشنگ معلومه داره به رخ ما میکشه اینجوری. بیا چند روز آمده اینجوری کرده و به فیلم بردار گفته بیا فلان ساعت و ما همین داریم کار میکنیم، کار کشاورزی رو. به هر حال خیلی هم خوشحالم از این که خداوند عنایت کرده
و در این سن میتونم صحبت کنم. مثلا جناب رئیس تمام کارهای الان شما که خب اهل فضل و اهل سواد هستید. خواهش کنید. دوم اکابر. الان اینجا و این شخصیت برای من مهمه. محبت دارید. خواهش کنید. و تو طول داستان خب برای معرفی میشه این زنجیران کجا هست، در چه موقعیتی قرار گرفته. بله البته خب مستحضر هستید که اینجا اسم اصلی اینجا انگدانه و وقتی که زبان فارسی و عربی ادغام شد به هم دیگه هر جا که گاف بود جیم جای اون را گرفت، شهریجرد شد شهریگرد شد شهریجرد، انجدان شد انگدان شد انجدان. اینه که حدود شاید 1200 سال پیش این اتفاق افتاده که انگدان شد انجدان. من اون وقت این را به صورت شعر منظوم درست کردم، در بالا روی مجموعه کندم که بماند به دیوار منزله، که نوشتم که ولی ای دوستان این انجدان است، معرب از حروف انگدان است، بود انگد گیاهی بر سر کوه که در این نقطه می روید انبوه. در اینجا اون کمان که خاصیت دارویی خیلی قوی داشت. من یادمه که من حدود 10 ساله 12 ساله بودم که دیدم که در بهار میرن سر در این قله های مرتفع بالا و از لای سقف ها این گلار این بوته های کمان به اصطلاح که بود انگد بعدن شد کمان، اینا رو میچیدن و می آوردن توی سار میبستن، با بار الاغ میکردن می آوردن و اینا رو نرم میکوبیدن. داخل هر سبد کاه سفیدی که حیوانات بد بخورن، گوسفند و گاو، این می آمدن یه مشت بسیار کمی از این میریختن و دست تاب میدادن توش و اون حیوانات با اشتها اون وقت اونا میخوردن. و این وقت موقعی که اینا رو بیچیدن یه شیره‌ای ازش در می آمد و اینا بغل میکردن که بیارن ببندن به سار باربندی کنن. این جلو پیراهن کرباسی اونا 2 تا گردی چربی پیدا میشد که به اصطلاح مردا متورم میشد و شیر ازش میآمد و این چیز به اصطلاح به خاطر اون خاصیت هورمونی اون گیاه بود، آره کمان که انگد باشه. بله این ای دوستان این انجدان است، معرب از حروف انگدان است، بود انگد گیاهی بر سر کوه که در این نقطه می رویید انبوه، گیاهی مملو از هورمون مردی که دارو بود بر هر زخم و دردی، اثر بگذاشت در صلب خلائق که از او زاییده شد افراد لایق. محبی را همین خود افتخار است که جزو مردمان این دیار است. برای ما افتخاری. بسیار عالی. اینجا هم که ملاحظه می‌فرمایید اینا هاون‌های سنگی بود که توش گندم و جو و گوشت و این چیزا می‌کوبیدن. بله اینا چند تا از اینا هست که اینجا گذاشت دارم. اینجا این شعرم ساختم برای اونا که حالا این پشته قرار گرفته که گر این هاون امروز ناید به کار، ز اجداد باشد به ما یادگار. کجا یادگاری ز پیشینیان، به چشم خرد پیش گردیده خار. اینا برای این ساختم. این ترازو مال 180 سال پیشه که در انبار خامه فروشی و یا قالی پدریم بود. این چرمه، اینا این سفاله و چرم دوزیه، اینا هم چرمه، اینا هم شاهین همون قدیمیه. اون وقت اینا سوار کردم، همسر من آمد این گلهای مصنوعی تو کفه ها این قرار داد. گفتم به قدردانی از این هم کارید من یه شعر می‌سازم گویای همین مسئله. اینم وسیله توضیح دیگه. نوشتم خواستم هم وزن یارم گل به محفل آورم، کل گلهای جهان آوردم و میزان نشد بازم کم آمد. اینو خواستم بگم. اینم
اینم بلبلی که ساخته میشه چوبیه، اینم کاسش هم چوبیه. اینا به این صورت درست کردم اگه کسی بخواد بیا منزل اینجوری اینا بکشه که من داخل بشنوم که مهمان آمده. اینجا براشم نوشتم که هیچ دانی مقصد بلبل ضد قلباب چیست، چرا بلبل نوک میزنه تا به من گوید بیا از دوست استقبال کن. محبی بیا تو خونه نشید، بیا که اون چی که میخوایی که بیا برای سعادت رو کرده. اینم خواستم نشونتون بدم. جناب این شعر رو یه بار با هم بخونیم. بله عرض کردم که خواستم هم وزن یارم گل به محفل آورم، کل گلهای جهان آوردم و میزان نشد بازم کم آمد. آره. کل گلهای جهان برای یار آورده میزان نشد. دمده وای اشوه ای دل بر سیمین بر من، دمده وای اشوه ای دل بر سیمین بر من، که دمم بی دم تو چون اجل آمد بر من. دل چو دریا شودم چون گوهرت بر تاقوت، سر به گردون رسدم چون که به خاک سر من. این استخوان گاوه، اینم شاخ گوسفنده. اینا رو از تو کوچه پیدا کردم، آمدم گفتم خب من میتونم از این یه چیز قشنگی بسازم. آمدم اینو اینجا جاشو ساختم به این صورت که حالا بچه آمدن آویزون شدن کندنش که باید درستش کنم. اومد یه شعری هم اینجا ساختم، بازم اینجا نبودم شاید تو انبار رفته شعرش. نوشتم استخوان گاو و شاخ گوسفند چوب رختی میشود بر ما مخند. و یه کمی افتاده کنار، یه روزی میشه از این کنار که شما اون طرف از اون زاویه بگیرید کاملا مشخصه. الان کیف کت لباس چادر خانم هر کی میام میخوام مثلا بره بیرون این چیزاش اینجا معلوم بشه. تو این شعر کم کم به اون رگای طنزتون دارم میرسم. آره استخوان گاو و شاخ گوسفند چوب رختی میشود بر ما بخند. آره. حالا گفتی طنز، یه طنز اخیراً ساختم، نمیدونم صلاح هست که صلاح بود پخش هست، اگه نه نمیدونم. آره گفتم که اونجا در کانادا از من خواستن یه صحنه که من برم بالا صحبت بسیار شعر ارائه بدم راجع به وطن و رفتن با هواپیما رفتن آمدن. پیش خودم حساب کردم خب میتونم خواسته دوستمون انجام بدم. گفتم باشه برای جمعه که آمدم اونجا از من دعوت میکنید که برم روی سن صحبتایی بکنم در رابطه با وطن و سفر با هواپیما و اینها یا پرسجوهایی که در فرودگاه ها میکنن. اینا بسیار خیلی اثر داره روی اینا که این روزگاران میرن و میان. خلاصه این شعر هم ساختم، نشستم و شاید 24 ساعته این تمام شد، یعنی انقدر زمان نبود، یعنی 5-6 ساعت. و شعر چی در آمد؟ چند سالی قبل از این هنگام برگشتن به ایران، خوب و خوش شاد و مفرح مملو از شوق فراوان، کیف دارد در هوا سوی وطن پرواز کردن، همسفر مزد میشه مطمئن اندر بذرت دارد، کیف دارد در هوا سوی وطن پرواز کردن، مطمئن اندر دل آن مرغ آتشخوار قران. بعد 18 ساعت و همراه 300 تن مسافر، پا نهادم نیمه شب بر توقفگاه تهران. با 200 امید رفتم ابتدا در داخل صف، تا مدارک وارسی گردد به دست بازپرسان. خسته بودم نیمه شب، خواب هم آمد سراغم، تا رسد نوبت به من گردید احوالم پریشان. چون نظر انداخت بر من افسران در پشت گیشه، همزمان با رویت پاسم ز من پرسید ایشان، از کجا می آیی و بارت چه باشد، کیستی تو، کی برون رفتی که امشب آمدی بر سوی ایران؟ با تعجب گفتمش گویا مرا نشناختی تو. البته طنزه. با تعجب گفتمش گویا مرا نشناختی تو. گفت باید از کجا بشناسم ای مرد مسلمان؟ گفتمش یک بار دیگر خوب بنگر صورتم را. گفت این هم بار دیگر، وقت را ضایع مگردان. گفتم ای جان برادر گوش کن تا کیستم. گوش کن، من
یه پرندم آرزو دارم تو باغم باشی، من یه کلبه یه تنگ و تاریکم، کاش که تو بیای چراغم باشی. میمیرم اگه از تو جداشم، میمیرم اگه با تو نباشم. اگه تاریکم، اگه روشنم، اگه پاییزم، اگه بهارم، تو را دوست دارم، تو را دوست دارم. بلاخر با عرض معذرت اینجا بند را آب دادیم اینجا. اینم جوانی کردن. و خیلی خوشحال شدم. خواهش می‌کنم ما بیشتر انشالله بتونم قابل باشم، بتونم خودم رو توسط شما معرفی کنم. نه شما معرفی شده اید، حالا دیگه ذره پروری می‌کنید. در واقع نخه، من در واقع میخوام ممنونم. پوز شما رو بدم که خودم رو بکشم بالا. اختیار شما. دست شما در نکنه، خیلی خوشحال شدیم. خدا نگهدار شما. بریم سعید جان. بریم. بله. از اون میتونیم؟ بله. بفرمایید. خواهش می‌کنم. چیز جانت قربانت دارم. محبتتون جا گذاشتید دیگه. ما قربون شما. سلامت باشین. ولی خب تشکر. اون بالا من یه جوری منو کشتی. خدا نگهدار شما. درود بر شما. زحمت نکشید. خواهش می‌کنم. بفرمایید. استعداد می‌کنم بفرمایید. اینم در خداحافظی بود. زنگ خداحافظی. خدا نگهدار. خدا نگهدار. سلام علیکم. درود بر شما. خوبی؟ چه اون بالا با صفاست داره؟ شما که ببینید با صفات. زنده باشی، قربون شما. دم شما گرم. سعید چه کردی با من؟ چه کردی با من؟ بود چی منو کشت. اون شعرش منو کشت. نه. خب باز رسیدیم به دیزی سرای دهکدو و دیزی معروف انجدان. به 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 به. این آبگوشت معروف انجدان که میگن، ببین قلقلاشو ببین. دیزی سرای دهکده آقا محمد در ایران تکه. دستت در نکنه. و اینم داشته باش. نونه من. و اینم دیزی سرای کسایی که میان با روستای ما این بدرفتاری رو میکنن. ای بابا یا کن دوباره میریزم. اشکال نداره. شما جان گردشگرای مهرزی می‌داری، گردشگرای خوبی داری. چیزی میخواد بگه. میخوام بگه عمو من عمو سعید بیشتر از عمو فاد دوست دارم. نه بابا داره میگه دست از سرم برداری. نه ایشون مثل هنرپیشه‌های درود بر شما. خوبی؟ سلامتی یالله. مدد بشم قربونه. و اینم شاه قلندر که قبلا معرفی کردیم که خیلی عالی. خواهش می‌کنم شما گوش کردین، عالی گوش کردید. میتونیم شنوندت رو جذب کنیم. خانه کندم که بیارین سوی من باده لیل، بدرخشد ز شرارش رخ همچون زر من. ولی چقدر خوب صدات قشنگه. شما قشنگ گوش میکنی عزیزم. خیلی صدات قشنگه. جدی؟ تحریر هم میزنی؟ یعنی کچه هم میزنی؟ نه. از حافظ میتونی بخونی؟ بله. بخون از حافظ.
المنت لله که در میکده بازست زان رو که مرا بر در او روی نیاز است خمها همه در جوش و خروشند ز مستی وان می که در آنجاست حقیقت نه مجاز است از وی همه مستی و غرور است و تکبر و از ما همه بیچارگی و عجز و نیاز است رازی که بر غیر نگفتیم و نگوییم با دوست بگوییم که او محرم راز است شرح شکن زلف خم در خم جانان کوته نتوان کرد که این قصه دراز است بار دل مجنون و خم طره لیلی رخساره محمود و کف پای ایاز است بردوخته ام دیده چو باز از همه عالم تا دیده من بر رخ زیبای تو باز است در کعبه کوی تو هر آن کس که بیاید از قبله ابروی تو در عین نماز است